همه چی از یه مرد شروع شد. نه پادشاه بود، نه وزیر، نه صاحب نام. بعد یه ترک صحرانشین به اسم سلجوق. اما همین مرد جرقه امپراتوری رو زد که یه روز از دروازه‌های چین تا سواحل مدیترانه رو زیر پرچم خودش گرفت. اگر فکر می‌کنی سرنوشت از بیابون شروع نمیشه، فقط کافیه پای قصه سلجوقیان بشینی. سلام دوستان، من طاهر سیفی هستم و خوش اومدین به کانال راه پادکست. اگر علاقه‌مند به موضوعات تاریخی هستین، میتونید از کانال من بازدید کنید. قبل از اینکه بخوایم از امپراتوری سلجوقی حرف بزنیم، باید برگردیم به این نقطه شروع، به جایی که هنوز خبری از شهر و دیوان و سلطان و تاج نبود. همه چی از یه دشت پهناور شروع شد. جایی توی آسیای میانه که خورشید هر روز از دل چمنزارها بالا می اومد و قوم‌های کوچ‌نشین با گویله‌هاشون در حرکت بودن. تو دل این قبیله‌ها یکی بود به اسم سلجوق ابن دقاق. نه پادشاه بود، نه فرمانروا، اما قصه از همین مرد شروع شد. سلجوق از دل قبیله ترک‌تبار به نام قبیله قنق اومده بود. این قبیله یکی از شاخه‌های بزرگتر ترک‌های اوغوز بود. اوغوزها مردمانی بودند که زندگیشون به کوچ وابسته بود. با اسب و شتر همراه با زن و بچه و گله از یه چراغ به چراغای دیگه می‌رفتن. نه شهر می‌خواستن، نه قصر. خیمه‌هاشون خونه بود و خورجیناشون انبار زندگی. اما سلجوق فرق داشت. یه جور نگاه دیگه به دنیا داشت. اهل فکر و آینده‌نگری بود. وقتی جوان‌تر بود، پدرش دقاق هنوز زنده بود و رئیس قبیله. اما بعد از مرگ دقاق، سلجوق کم کم خودش رو بالا کشید و شد رئیس قبیله. سلجوق وقتی دید که دنیا داره تغییر میکنه و قدرت اصلی دست مسلمون هاست، توی خراسان و ماوراءالنهرین با خودش گفت اگه بخوام برای قبیله‌ام آینده بسازم، باید یه کاری بکنم که بین این قدرت‌ها جا داشته باشم. اون زمان دین اسلام نه فقط یه باور قلبی، بلکه یه جور راه ارتباطی با تمدن بود. سلجوق تصمیم گرفت مسلمان بشه. این تصمیم خیلی مهم بود، چون هم برای خودش مشروعیت آورد، هم باعث شد بتونه با پادشاه‌های اسلامی وارد مذاکره و گاهی هم جنگ و صلح بشه. و میگن وقتی اسلام آورد، به عبادت خیلی پایبند شد و بین قبایل ترک احترام ویژه‌ای پیدا کرد. دیگه فقط یه رئیس نبود، یه رهبر دینی هم به حساب میومد. بعد از مدتی سلجوق تصمیم گرفت از سرزمین‌های بالای رود سیردریا کوچ کنه و بیاد به سمت خراسان. اون زمان خراسان غرب شرق دنیای اسلام بود، هم از نظر فرهنگی مهم بود، هم از نظر اقتصادی و نظامی. شهرهایی مثل مرو، نیشابور، سرخس، توس و هرات پر از جنون و جوش بود. سلجوق با قبیله‌اش اومد به منطقه‌ای به اسم جند نزدیک خوارزم و اونجا مستقر شد. بعد هم با اجازه حاکمان محلی، در عین حال با زور و قدرت نظامی، کم کم تونست جای خودش رو تو منطقه باز کنه. در این دوران هنوز سلجوقیان دولت نداشتن، ولی سلجوق یه ارتش قوی از جنگجویان ترک ساخته بود که بهش وفادار بودن. این جنگجوها بعدها پایه‌گذار ارتش‌های منظم سلجوقی شدند. درگیری‌های هم با دولت‌های همسایه داشتن، از جمله با سامانیان و قارخانیان. گاهی جنگ، گاهی آشتی، گاهی هم بازی‌های سیاسی. ولی چیزی که واضحه اینه که سلجوق تونست اقتدارش رو تثبیت کنه و بگه ما هم تو این بازی قدرت هستیم. سلجوق 4 پسر داشت که هر کدوم بعدها نقش مهمی توی تأسیس امپراتوری سلجوقی ایفا کردن: ارسلان، میکائیل، یوسف و موسی. اما دوتا از اونها بودن که سرنوشت تاریخ رو تغییر دادن. میکائیل که زودتر از بقیه از دنیا رفت، ولی دوتا پسر به جا گذاشت: طغرل و چغری. این دوتا نوای سلجوق بودن که بعدها امپراتوری سلجوقی رو ساختن. خود سلجوق در حدود سال 427 هجری درگذشت، اما بذری که کاشته بود خیلی زود تبدیل شد به یه درخت بزرگ با شاخه‌هایی که از سمرقند تا بغداد رو در بر گرفت. حالا که سلجوق ابن دقاق از دنیا رفته و پسرها و نوه‌هاش پاشون به خراسان رسیده، وقتش وارد فاز جدیدتری بشیم. طغرل پسر میکائیل بود و میکائیل هم نوه سلجوق، یعنی میشه نوه اون پدر بزرگ. وقتی پدرش میکائیل کشته شد، طغرل و برادرش چغری بیگ با مسئولیت بزرگی روبرو شدن. هنوز هم یه عده معتقد بودن اینا فقط یه مشت ترک بیابونی ان که چیزی از سیاست نمیفهمن. اما طغرل کم کم نشون داد که چیزی بیشتر از یه جنگجوی معمولیه. در اون زمان خراسان یه جایی مثل لس آنجلس دنیای اسلام بود، پر از منابع، آدم‌های مهم، پایگاه‌های فرهنگی و در عین حال پر از دعواهای سیاسی. حکومت غزنویان اونجا قدرت دو دست داشتن، ولی مردم حسابی خسته شده بودن از مالیات سنگین و فشارهای نظامی. طغرل و چغری بیگ همین رو دیدن و کم کم با قبایل دیگه ترک متحد شدن. کارشون از حمله‌های کوچیک شروع شد، ولی خیلی زود به نیروی نظامی جدی تبدیل شدن. تو سال 429 هجری قمری، طغرل موفق شد نیشابور رو فتح کنه. این اولین گام مهم بود برای تشکیل یک دولت واقعی. بعد از نیشابور یکی شهرهای دیگر رو گرفتن: توس، مرو، سرخس و حتی تا گرگان و ریگ غزنوی‌ها شکست خوردن. دیگه همه فهمیدن که این دوتا برادر، مخصوصا طغرل، دیگه فقط رئیس قبیله نیستن، دارن به شاه شدن نزدیک میشن. اینجاست که طغرل یه حرکت هوشمندانه میزنه. به جای اینکه بره با شمشیر در بغداد رو بزنه، تصمیم گرفت با خلیفه عباسی رابطه برقرار کنه. اون زمان خلافت عباسی از نظر سیاسی خیلی ضعیف شده بود، ولی هنوز از نظر دینی اعتبار بالایی داشت. طغرل رفت پیش خلیفه با کلی احترام و تعارف درخواست کرد که عنوان سلطان رو از خلیفه بگیره. خلیفه هم قبول کرد، چون میدید طغرل میتونه جلوی فاطمی‌های مصر و شیعیان متعصب رو بگیره. پس به نفعش بود که از سلجوقیان حمایت کنه.
این شد که طغرل بیگ به عنوان سلطان اسلام منصوب شد. یه جوری مشروعیت گرفت، هم قدرت. در ادامه اوضاع توی بغداد شلوغ شد. حکومت دست آلبویه بود که شیعه بودن و رابطه خوبی با خلیفه نداشتن. خلیفه نامه زد به طغرل که بیا نجاتم بده. طغرل هم بلافاصله لشکر کشید به سمت بغداد. در سال 1055 میلادی وارد بغداد شد و بدون درگیری بزرگ آلبویه رو کنار زد. این لحظه تاریخی، یعنی سلجوقیان شدن محافظ رسمی خلافت عباسی. یه جورایی طغرل شد قهرمان اهل سنت و ناجی خلافت. اما روزگار همیشه روی خودش نشون نمیده. در سالهای پایانی عمرش طغرل گرفتار اختلافات خانوادگی شد. چون خودش فرزندی نداشت دنبال جانشین مناسب میگشت. برادرزادش آلپارسلان گزینه اصلی بود، ولی دربار پر از رقابت شده بود. حتی مدتی یک شاهزاده دیگر رو به جای آلپارسلان آوردن سر کار، ولی ماجرا پیچیده شد. طغرل در سال 455 هجری از دنیا رفت بدون اینکه خودش مستقیما وارثی تعیین کنه. ولی با مرگش امپراتوری بزرگ پشت سر گذاشت. اون تونست قبیله کوچ‌نشین اوغوز رو تبدیل کنه به یک دولت قدرتمند اسلامی با پایتخت، ارتش، مالیات، دیوان و البته مشروعیت دینی. اگه سلجوق پایه‌گذار بود و طغرل بنیان امپراتوری رو گذاشت، اون وقت باید گفت آلپارسلان کسی بود که اون امپراتوری رو به اوج قدرت رسوند. یه جنگجو، یه سیاستمدار و مهمتر از همه یه رهبر باهوش. لقبش توی زبان ترکی یعنی شیردل و انصافاً هم شیر بود. اونم از نوعی که وقتی غرغش می‌کرد امپراتوری بیزانس هم خودش رو جمع می‌کرد. آلپارسلان پسر چغربیک بود. یعنی اگه بخوایم نسبش رو حساب کنیم میشه نوه سلجوق. وقتی طغرل بدون وارث مرد، جنگ قدرت بالا گرفت. چند تا مدعی برای سلطنت پیدا شدن، از جمله پسرعموی آلپارسلان به اسم سلیمان. ولی آلپارسلان که از بچگی در میدان جنگ‌ها بزرگ شده بود، زبون شمشیر خوب بلد بود. بالاخره تونست رقابت رو کنار بزنه و در سال 455 هجری شد سلطان سلجوقیان. یکی از بهترین کارهایی که آلپارسلان کرد این بود که یه وزیر کاردرست و فریختر کنار خودش گذاشت، خواجه نظام الملک توسی. مردی نه فقط یه وزیر معمولی بود، بلکه یه نابغه سیاست و مدیریت. خواجه شد عقل پشت تاج آلپارسلان و با هم دوگانه‌ای ساختن که تاریخ بهش افتخار میکنه. نظام الملک به آلپارسلان نظم داد و آلپارسلان به خواجه قدرت. این دوتا امپراتوری سلجوقی رو از یه قدرت محلی تبدیل کردن به یه امپراتوری فراگیر اسلامی که از آسیای میانه تا دریای مدیترانه گسترش شد. سلجوقیان از شرق تا غرب درگیر بودن، شرق با غزنویان و قبایل ترک، غرب با بیزانسیا و ارمنستان. آلپارسلان خیلی سریع قلمروها رو تثبیت کرد، شورش‌ها رو خوابوند و لشکرکشی‌ها رو شروع کرد. یکی از هدف‌های اصلیش آزادسازی مناطق شرقی آناتولی و تصرف بخش‌هایی از ارمنستان و آسیای صغیر بود. و اینجاست که به مهمترین ماجرای زندگیش میرسیم، نبرد ملازگرد. سال 1071 میلادی امپراتور روم شرقی رومانوس دیوژن با ارتشی بزرگی از بیزانس، گرجی‌ها، ارمنی‌ها و موزورهای اروپایی راهی جنگ با سلجوقیان شد. هدفش روشن بود، بیرون راندن ترک‌ها از آسیای صغیر و بازگرداندن مرزهای امپراتوری روم شرقی به وضع سابق. ولی آلپارسلان با اینکه ارتشش خیلی کوچیک‌تر بود، تقریبا 1/5 ارتش روم میشد. تصمیم گرفت خودش جلوی ارتش روم بایسته. میدون جنگ دشت ملازگرد در شرق ترکیه امروزی نزدیک دریاچه وام بود. آلپارسلان قبل از جنگ لباس سفید پوشید، رنگ کفن، و همه گفت من برای شهادت آمدم، هر کی با من است لباس شهادت بپوشد. روی جنگجوهای ترک بالا رفت، اونها سبکبال و سری بودند، در حالی که ارتش روم کند و سنگین و خسته بود. و بعد جنگ در گرفت. در کمتر از یک روز ارتش بیزانس شکسته شد و امپراتور رومانوس اسیر شد. بله، خود امپراتور روم شرقی، و اون همه خدم و حشم و قدرت به دست آلپارسلان افتاد. این اتفاق نه فقط یه پیروزی نظامی، بلکه یه زلزله سیاسی بود توی تاریخ قرون وسطا. آلپارسلان به جای کشتن امپراتور باهاش مثل یه شاه رفتار کرد. گفت اگر من اسیر دست تو بودم با من چه می‌کردی؟ و رومانوس جواب داد شاید تو رو می‌کشتم. آلپارسلان لبخند زد و گفت ولی من تو رو می‌بخشم. در ازاش کلی غرامت گرفت و قراردادی امضا شد که طبق اون بیزانس تعهد داد دیگه به سلجوقیان حمله نکنه. البته بیزانس خیلی زود زد زیر قولش، ولی اون پیروزی راه ترکان رو به آناتولی باز کرد. بعد از ملازگرد هزاران خانواده ترک شروع کردن به مهاجرت به آناتولی. دیگه این سرزمین فقط سرزمین امپراتوری روم شرقی نبود. کم کم ترکان اونجا رو خونه خودشون کردن. این روند چند قرن بعد با ظهور عثمانی‌ها کامل شد. ولی آغازش با شیر دلیر سلجوقی بود، آلپارسلان. درست وقتی که همه فکر می‌کردن آلپارسلان در اوج قدرت قرار سال‌ها رو حکومت کنه، یه اتفاق تلخ افتاد. در یکی از لشکرکشی‌ها به سمت ماورالنهر فرمانروای یه قلعه کوچیک تسلیم نشد. وقتی آلپارسلان رفت برای مذاکره، یکی از سربازای اون قلعه در لحظه غافلگیر کننده با کارد بهش حمله کرد و زخمیش کرد. زخم عفونت کرد و چند روز بعد در سال 1072 میلادی آلپارسلان درگذشت. پیکرش را آوردن در مرو به خاک سپردن، شهری که همیشه توی قلب سلجوقیان بود. آلپارسلان مرد، ولی رد قدم‌هاش روی تاریخ موند. با فتح ملازگرد نقشه قدرت در غرب آسیا رو عوض کرد.
از اون روز دیگه آسیای صغیر قلمرو ترک‌ها شد و مسیر تاریخ اسلام و مسیحیت وارد یه پیچ تازه شد. خب حالا نوبت یکی از درخشان‌ترین دوره‌های تاریخ سلجوقیانه. دورانی که میشه بهش گفت دوران طلایی. فرمانروایی که نه فقط کشور رو وسعت داد بلکه تمدن، دانش، نظم و قانون رو تو دل امپراتوری جا انداخت. روایت زندگی دوران حکومت ملکشاه سلجوقیان. پسر والپرسلان و سلطان مقتدری که وقتی اومد همه چیز رو به اوج رسوند و وقتی رفت همه چیز شروع کرد به ریختن. ملکشاه توی همون سالی به دنیا آمده بود که پدرش والپرسلان به سلطنت رسیده بود. یعنی حدود سال 1055 میلادی. یه بچه خاص توی خانواده‌ای که قدرت و سیاست توی خونشون بود. از همون بچگی نظام الملک که وزیر پدرش بود آموزش نظامی و سیاسی رو بهش یاد داد. بزرگ که شد آلپرسلان حسابی بهش اعتماد داشت و توی لشکرکشی با خودش می‌بردش. وقتی آلپرسلان کشته شد ملکشاه فقط 18 سال داشت. اما هم خودش باهوش و آماده بود، هم نظام الملک مثل کوه پشتش و ایستاده بود. در سال 1072 میلادی ملکشاه شد سلطان سلجوقیان. خب باید بدونید که پادشاهی ملکشاه بدون خارج نظام الملک هیچ وقت اینقدر درخشان نمیشد. نظام الملک همون وزیری که در زمان پدرش هم همه کاره بود و حالا هم توی دوره ملکشاه نقشه نخست وزیر قدرتمند و فریخته رو داشت. این مرد نابغه بود. توی نظم دادن به دستگاه حکومتی، ساختن مدارس، نوشتن قانون‌نامه و حتی سیاست خارجی نقش حیاتی داشت. اون کتاب سیاستنامه رو نوشت، یکی از مهمترین کتاب‌های سیاسی و مدیریتی قرون وسطا که هنوزم ارزش خوندن داره. نظام الملک بود که شبکه مدارس نظامیه رو ساخت. مدارسی که نه فقط توی ایران بلکه تا عراق و شام هم گسترده بودن و بهترین دانشمندا رو تربیت می‌کردن. در زمان ملکشاه امپراتوری سلجوقی به بزرگترین وسعت خودش رسید. از دریای آرال تا مدیترانه، از قفقاز تا یمن، کشور عملاً یه امپراتوری چند زبانه، چند فرهنگی و چند مذهبی بود. ملکشاه تونست با اقتدار فرمانروایی کنه، ولی نه با زور و خشونت، بلکه با عدالت و قانون. شهرها آباد شدن، تجارت رونق گرفت و حتی توی بغداد پایتخت خلافت عباسی نفوذ سلجوقی‌ها به حدی رسید که خلیفه‌ها بدون اجازه سلطان آب هم نمی‌خوردن. دوران ملکشاه دوران رشد علم و فلسفه بود. عمر خیام توی این دوره زندگی می‌کرد. بله، همون خیام شاعر و ریاضیدان. در واقع ملکشاه خودش خیام رو دعوت کرده بود تا اصلاح تقویم هجری رو انجام بده که نتیجه شد تقویم جلالی، یکی از دقیق‌ترین تقویم‌های تاریخ بشر. مدارس نظامی دانشمندان بزرگی مثل امام محمد غزالی رو پرورش دادن. ترجمه، مناظره‌های فلسفی، علوم طبیعی، فقه، حدیث و تفسیر قرآن توی اون دوران شکوفا شد. و همه این شکوه اواخر دوران ملکشاه کم کم ترک‌هایی در ستون‌های قدرت به چشم می‌اومد. یکی از بزرگترین چالش‌ها رقابت‌های داخلی بین خارج نظام الملک و همسر ملکشاه بود. زن ملکشاه ترکان خاتون برای اینکه پسر خودش محمود رو به ولیعهدی برسونه با خواجه سر ناسازگاری برداشت. از یه طرف هم افکار باطنی‌ها و حسن صبا توی جامعه داشت جا می‌افتاد. اونها از نفوذ خواجه متنفر بودن. در سال 1092 میلادی اول خواجه نظام الملک توسط یک فدایی اسماعیلی که از طرف حسن صبا بود ترور شد و چند هفته بعد خود ملکشاه هم به شکلی مشکوک درگذشت. ملکشاه مرد، اما نه توی میدان جنگ، نه از بیماری، نه از پیری. در اوج قدرت در سن حدوداً 38 سالگی ناگهانی از دنیا رفت. وقتی رفت اون امپراتوری منظم و عظیم بدون ستون‌های اصلیش، ملکشاه و نظام الملک فروپاشی شروع شد. سلجوقیان توی زمان ملکشاه به اوج قدرت رسیدن. همه چی مرتب بود، قانون داشت اجرا می‌شد، علم رشد کرده بود و کشور مثل یه ساعت دقیق کار می‌کرد. اما وقتی ملکشاه توی اوج قدرت مرد، امپراتوری از درون ترک خورد. دیگه نه خبری از خارج نظام الملک بود، نه خود ملکشاه. پادشاه مرده بود و ولیعهد مشخص نبود. همین کافی بود تا خانواده سلطنتی و امیران به جون هم بیفتند. بعد از مرگ ملکشاه یک دعوای خانوادگی سنگین راه افتاد. خودت تصور کن، چند تا زن، چند تا پسر، چند تا شاهزاده و هیچ کدومشون حاضر نبودن کوتاه بیان. ملکشاه 2 تا پسر مهم داشت. یکی برکیارق که از همسر ترک نبود و پسر بزرگتر محسوب میشد و یکی محمود که مادرش ترکان خاتون بود و توی دربار نفوذ زیادی داشت. ترکان خاتون فوری پسرش محمود 5 ساله رو توی بغداد سلطان اعلام کرد. ولی امیران خراسان لا بیشتر سپاه و برکیارق وفادار بودند. نتیجه جنگ داخلی شد. برکیارق جوانتر و البته جنگجوتر با کمک امیران خراسان تونست بغداد رو پس بگیره و محمود کوچولو رو کنار بزنه. اما این پایان ماجرا نبود. شورش پشت شورش، هر شهر بزرگی برای خودش پادشاه تعیین کرد. حتی توی مناطقی مثل شام و یمن شاهزادگان سلجوقی مستقل شدن و خودشون ادعای سلطنت کردند. برکیارق چند سالی با جنگ به درگیری دست و پنجه نرم کرد، ولی هیچ وقت نتونست قدرت ملکشاه رو برگردونه. در همین دوران پرآشوب خلیفه عباسی که سالها زیر سایه سلجوقیان بود، فرصت رو غنیمت شمرد و دوباره برای خودش قدرت نمایی کرد. سلجوقیان با خلافت رابطه نزدیکی داشتن، ولی توی دوران بعد از ملکشاه این اتحاد شروع به شکستن کرد. خلیفه گاهی از 6 شاهزاده سلجوقی حمایت می‌کرد تا یکی دیگر رو تضعیف کنه.
در واقع خلافت عباسی هم توی بازی تاج و تخت سلجوقی‌ها مهره‌چینی می‌کرد. حالا برسیم به یکی از ترسناک‌ترین پدیده‌های تاریخ سلجوقی‌ها، فرقه اسماعیلیه نظاری و شخصیتی به نام حسن صبا. این مرد مرموز توی قلعه علموت که یکی از دژهای صعب‌العبور در کوههای البرز هستش، یه جریان مخفی و ترسناک راه انداخته بود. اونا یه هدف داشتن، حذف فیزیکی دشمنان با ترورهای بی‌صدا ولی مرگبار. اسمشون شد فدایی‌ها یا حشاشین، که البته بخش زیادی از حرفایی که درباره حشیش و این داستانا گفته میشه ساخته دشمناشونه. در رابطه با حسن صبا و فرقه حشاشین یه ویدیو جداگانه درست کردیم. اگه علاقه‌مند بودید میتونید اونم مشاهده کنید. سلجوقیان باهاشون جنگیدن ولی فایده‌ای نداشت. فدایی‌ها توی دل حکومت نفوذ می‌کردن و ناگهان وزیر، حاکم یا قاضی رو وسط روز جلوی همه با یه خنجر کوچیک می‌کشتن و غیب می‌شدن. مرگ خواجه نظام الملک اولین ضربه بزرگ اونها به دولت سلجوقی بود. در همین آشفتگی هر گوشه امپراتوری سلجوقیان مستقل شد. تو آناتولی سلجوقیان روم سربلند کردند، تو خراسان امیران محلی سرکشی کردند. شام، حلب، موصل و حتی یمن تبدیل به حکومت‌های نیمه مستقل شدند. از اون ساختار عظیم و منظم دوران ملکشاه فقط اسمی باقی مونده بود. حالا هر شاهزاده‌ای توی شهر خودش شاه بود. درست همون وقتی که سلجوقیان سرگرم زدوبند بودن، یه فاجعه از غرب اومد. سال 1096 میلادی اولین لشکرکشی صلیبی‌ها شروع شد. شاهان و اشرافزاده‌های اروپایی با پرچم‌های صلیب به بهانه آزادسازی اورشلیم به سرزمین‌های اسلامی حمله کردند. سلجوقیان که درگیر جنگ‌های داخلی بودن نتونستن مقاومت کنن. اورشلیم سقوط کرد. آنتاکیه و ترابلس هم دست صلیبی‌ها افتاد. اگه ملکشاه زنده بود شاید این اتفاق نمی‌افتاد، ولی حالا امپراتوری که باید با اروپا می‌جنگید با خودش درگیر بود. سلجوقی‌ها از قله شکوه به دره درگیری صعود کردند. یه امپراتوری منسجم حالا تبدیل شده بود به خانواده‌ای که بچه‌هاش توی سر کله هم می‌زدن. دشمن داخلی و دشمن خارجی هم از این فرصت استفاده کردند. اگه تا حالا فکر می‌کردی فقط خانواده‌های پولدار بعد از مرگ پدرشون سر ارث دعوا می‌کردن، باید بدونی که خاندان سلجوقی هم دقیقاً همین کارو کردن. البته در مقیاس امپراتوری. بعد از مرگ ملکه و فروپاشی نظم مرکزی چیزی که باقی مونده بود یه پیکر بیجون بود که هر کسی تیکه‌شو می‌خواست. سلجوقیان نه تنها یه حکومت بلکه چندین شاخه موازی شدن که هر کدومشون یه مسیر جدا رو رفتن. سلجوقیان روم هم سلجوقیایی بودن که بعد از نبرد ملازگرد توی آسیای صغیر ترکیه امروزی جا خوش کرده بودن. سردار بزرگشون سلیمان بن قتلمش به شکل مستقل توی قونیه سلطنت کرد. هرچند با بقیه سلجوقی‌ها نسبت خونی دور داشت، اما خیلی زود خودش و خاندانش تبدیل شدن به یه خط جدید از حکومت. این شاخه به قدری قدرتمند شد که قرنها بعد توی همون خاک امپراتوری عثمانی به وجود اومد. یه شاخه دیگه از خاندان سلجوقی توی منطقه کرمان قدرت گرفتن. اینها بیشتر درگیر مسائل محلی بودن و زیاد وارد درگیری‌های بزرگ نشدن. و اینکه مثل بقیه اسم سلجوقی رو داشتن ولی هر کاری که دلشون می‌خواست انجام میدادن. حتی با خلیفه و شاهان دیگه وارد جنگ نمی‌شدن، بیشتر اهل سازش بودن. کرمان یه جورایی حیات خلوت آرامش در دل آشوب‌های دوره سلجوقی بود. برکیارق بعد از سالها جنگ داخلی مرد. بعدش هم برادرش محمد ابن ملکشاه اومد سر کار. این محمد سعی کرد خود نظم بیاره ولی دیگه دیر شده بود. بعد از اون هم پسرش محمود ابن محمد اومد که نه جذبه ملکشاه رو داشت نه هوش خواجه نظام الملک. شاهزادگان دیگه توی مناطق مختلف اعلام استقلال می‌کردن. هر کی زورش می‌رسید یه جای مملکت رو جدا می‌کرد. در واقع از یه امپراتوری متحد چندین شاهنشاهی کوچیک به وجود اومده بود که همشون هم فامیلیشون سلجوقی بود. توی این دوره دشمن خارجی یعنی صلیبی‌ها با قدرت وارد شام، فلسطین و حتی قسمت‌های از آناتولی شدن. اما چون سلجوقی‌ها بین خودشون درگیر بودن هیچ وقت نتونستن یه ائتلاف قوی علیه اونا بسازن. تو بغداد و اصفهان بزرگان درگیر تاج و تخت بودن، در حالی که در بیت المقدس صلیبی‌ها پرچم صلیب رو بالا برده بودن. در میون همه این شاهزاده‌ها و پادشاه‌ها ترکان خاتون همسر ملکشاه هنوز بازیگر اصلی بود. با اینکه خودش سلطنت نمی‌کرد ولی پشت پرده دستش توی خیلی از ماجراها بود. با امیرها مذاکره می‌کرد، خلیفه رو با خودش همراه می‌کرد و بعضی وقتا هم خودش فرمانده عملیات‌های سیاسی می‌شد. میشه گفت تو دوره‌ای که مردهای سلجوقی دنبال قدرت بودن، ترکان خاتون بیشتر از همه‌شون روی بازی شطرنج قدرت مسلط بود. تا قرن ششم هجری دیگه امپراتوری سلجوقی اون ابعاد و قبر رو نداشت. اسم سلجوقیان هنوز روی در بود، ولی عملاً هر شاخه‌ای برای خودش پادشاهی مستقلی بود. شاهزادگان به خلیفه باج می‌دادن، امیرها علیه هم دسیسه می‌کردن و فدایی‌های حسن صبا هم هنوز خنجرهاشون تیز بود. از اون ساختار منظم و آهنین ملکشاه فقط خاطره مونده بود. امپراتوری سلجوقی حالا مثل درخت کهنسال بود که شاخه‌هاش پخش و پرا شده بودن. تنش پوسیده بود و برگاش ریخته بودن، ولی عجیب اینجاست که همین شاخه‌ها مثل سلجوقیان روم توی تاریخ بعداً نقش‌های بزرگتری بازی کردن. وقتی امپراتوری عظیم مثل سلجوقیان شروع می‌کنه به افتادن، معمولاً این سقوط یک شبه اتفاق نمی‌افته. سالها طول می‌کشه با صحنه‌های پر از درگیری، خیانت، تلاش‌های بی‌ثمر و آدم‌هایی که سعی می‌کنن دوباره اون عظمت گذشته رو برگردونن. بعد از مرگ محمد بن ملکشاه فرزندش محمود در عراق تاجگذاری کرد، ولی همزمان عموش سنجر در خراسان پادشاهی می‌کرد و عملاً از همه قوی‌تر بود. سنجر معروف به سلطان سنجر آخرین پادشاه بزرگ از سلجوقیان شرق بود. مرد سیاستمدار، جنگجو و باهوش که سعی کرد دوباره امپراتوری سلجوقی رو متحد کنه.
اون بارها به عراق لشکر کشید، شورش‌ها را خوابوند و حتی چندین بار خلیفه عباسی رو وادار کرد که حرف گوش کنه. ولی مشکل اینجا بود که بازی قدرت تمامی نداشت. هر گوشه‌ای از قلمرو یه نفر ساز خودش رو می‌زد. سنجر تا مدتی موفق شد نظم نسبی در خراسان برقرار کند. اما این مرد با تمام قدرت و تدبیری که داشت از داخل ضربه خورد. سال 548 هجری قوس‌ها که ترکایی بودن نیمه بیابانگرد شورش کردند. سنجر این پادشاه کهنه‌کار توی یه نبرد فریب خورد و اسیر شد. بله درست شنیدی، سلطان بزرگ سلجوقی اسیر شد و چند سال توی دست قوس‌ها موند. این نقطه به نوعی پایان واقعی قدرت سلجوقیان شرق بود. در نبود یک دولت مرکزی مقتدر کم کم اتابکان ظهور کردند. اتابک‌ها در اصل مربی‌های شاهزادگان بودند، ولی خیلی زود خودشون صاحب قدرت شدند. در ایران و عراق اتابکان زنگی قدرت گرفتند. در آذربایجان و غرب ایران اتابکان آذربایجان ظهور کردند. این اتابکان در ظاهر هنوز زیر مجموعه سلجوقیان بودند، ولی در عمل خودشون حکومت می‌کردند و سکه به اسم خودشون می‌زدند. سلجوقیان فقط یه اسم بودن روی کاغذ. در شرق خاندان تازه‌ای داشت اوج می‌گرفت، خوارزمشاهیان. در ابتدا اینها فرماندهان محلی زیر نظر سلجوقیان بودند، ولی از زمان علاءالدین تک و مادر علاءالدین محمد خوارزمشاه کاملا مستقل شدند. خوارزمشاهیان عملا جای سلجوقیان شرقی را گرفتند، قدرت گرفتن، جنگیدن، قلمرو رو گسترش دادن و حتی چند بار بغداد را تهدید کردند. اما شاید بزرگترین اشتباه اونا درگیری با نیروی تازه نفس از شرق بود، مغول‌ها. وقتی چنگیزخان حمله کرد دیگه نه سلجوقی‌ها قدرت دفاع داشتن نه خوارزمشاهیان انسجام. تو همین آشفتگی آخرین شاهزادگان سلجوقی در عراق و غرب ایران هم یا کشته شدن یا جذب حکومت‌های محلی شدند. تا حدود سال 590 هجری سلسله سلجوقیان در ایران و عراق عملاً به پایان رسید. و این بود داستان سلجوقی‌ها. ترکان بیابانگردی که با شمشیر و سیاست دل دنیای اسلام رو تسخیر کردند، ولی مثل همه قدرت‌های بزرگ یه روز به پایان رسیدن. رد پای اونها هنوز توی تاریخ، معماری و حتی سیاست‌ورزی شرق می‌لرزه. اما امپراتوری‌ها میمیرن. اون چیزی که میمونه روایت آدم هاست، همونایی که ساختن، جنگیدن، شکست خوردن ولی فراموش نشدن.